وصیت 29 فضیلت معوذتین قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. از عقبه پسر عامر رضی الله تعالی عنه روایت است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: آیا ندیدی این شب آیت‌های نازل شد که مثل اینها را قبلا ندیده بودم؟ قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس. روایت مسلم و ترمذی. از عقبه رضی الله تعالی عنه روایت است که در سفر همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم بودم و گفت: ای عقبه، آیا بهترین سوره هایی که خوانده شده است تعلیمت بدهم؟ پس قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را به من تعلیم داد. ابی رضی الله تعالی عنه روایت می نماید که همراه پیغمبر صلی الله علیه و سلم بین جحفه و ابوا راه می رفتیم. ناگه شمال سخت وزید و تاریکی فرا گرفت. پیغمبر صلی الله علیه و سلم قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را تعویذ را خواندت پناه می برد. پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفت: ای عقبه، با این دو سوره پناه بر، زیرا مثل این دو سوره برای تعویذ یعنی پناه بردن سوره نیست. عقبه رضی الله تعالی عنه می گوید پیغمبر صلی الله علیه و سلم در نماز این دو سوره را خواند. از جابر پسر عبدالله رضی الله تعالی عنه روایت است که پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمودند: بخوان ای جابر. گفتم: پدر و مادرم فدایت باد، چه بخوانم؟ پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: قل اعوذ برب الفلق و قل اعوذ برب الناس را بخوان. پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمود: هرگیز مثل این سوره ها نخوانده ای. پس این دو سوره را خواندم. پیغمبر صلی الله علیه و سلم باز فرمود: این دو سوره را بخوان. روایت نسائی.